اگر دشمن قدرتمندی دارید که سعی میکنه شما رو اندوهگین کنه، شما رو به یأس مبتلا کنه، سعی میکنه احساس بدبختی رو در شما ایجاد کنه، بهترین راه مبارزه اینه که حتی اگه شده تظاهر به خوشبختی کنید. دشمنی که به شما آسیب میزنه وقتی ببینه شما میخندید شکست میخورد. وقتی ببینه که شما خورد نشدید، سرتون تو گریبانتون نیست، احساس یأس نمی کنید، برعکس حرارت زندگی رو در خودتون نشون میدید، او شکست میخوره به جای اینکه شما که ضربه خوردید شکست میخورید. حافظ میگه شراب میخورم، مستی میکنم تا تأثیر افلاک رو از بین ببرم. چرخ بر هم زنم ار غیر مرادم گردد، من نه آنم که زبونی کشم از چرخ فلک. یعنی اصلا قبولت ندارم. چی میگی تو؟ قدرتمندی؟ اینم قدرت منه، مستی میکنم.